درود به همگی. امروز میخوایم با هم حمص درست کنیم. یه پیش غذای معروف لبنانی که هم به عنوان میان وعده میتونه استفاده بشه و هم به عنوان یه وعده غذایی سبک. خیلی معروف و خیلی خوشمزه هست. اگر تا حالا تستش نکردید حتما درستش کنید و اگر تا حالا درست میکردین این روش رو امتحان کنید. مطمئنم که خوشتون میاد. برای درست کردن این حمص خوشمزه نخود پخته لازم داریم که میتونید نخود رو از شب قبل خیس کنید، 3-4 بار آبش رو عوض کنید و بعد بذارید خوب بپزه تا جایی که کاملا نرم بشه و اگر با انگشت فشار بدید کاملا له بشه. یا اینکه مثل من میتونید از کنسرو نخود استفاده کنید که خیلی سریع آماده میشه. بعضیا میگن برای اینکه حمص بافت لطیفی داشته باشه باید بعد از اینکه نخودو پختید پوست نخودو بگیرید، ولی اگر نخودو خوب بپزید در حدی که بخواد له بشه یا مثل من از کنسرو نخود استفاده کنید نیازی نیست پوستش رو جدا کنید چون بافت حمص کاملا لطیف و خامه‌ای میشه. مواد دیگه ای که لازم داریم سیر هست، آب لیمو ترش هست، روغن زیتون، ارده، مقداری نمک و فلفل قرمز یا پاپریکا برای تزیین. آب نخود داخل کنسرو رو جدا می‌کنیم و نگه می‌داریم برای مرحله میکس کردن که هر وقت دیدیم حمصمون داره خیلی سفت میشه کمی از آب نخود بهش اضافه کنیم. اگرم نخود رو پختید چند قاشق از آب نخود رو حتما نگه دارید. چند تا دونه از نخودا رو هم کنار می‌ذاریم برای تزیین آخر. من از یک قوطی و نصف کنسرو استفاده می کنم که اندازه 2 لیوان نخود پخته میشه. برای اینکه مقدار بقیه مواد رو به ازای هر لیوان نخود بهتون بگم. البته برای حمص مقدار مواد کاملا سلیقه‌ایه و میتونید کم یا زیادش کنید. به ازای هر لیوان نخود 1 قاشق غذاخوری ارده لازم داریم. پس من الان 2 قاشق غذاخوری ارده اضافه می کنم. من از قاشق اندازه‌گیری استاندارد استفاده می کنم. شما اگر از قاشق معمولی استفاده می کنید مقدارش رو 2 برابر کنید. اگر دوست دارین بیشتر مزه ارده داشته باشه میتونید ارده بیشتری هم اضافه کنید. 3 قاشق غذاخوری روغن زیتون به بقیه مواد اضافه می کنیم. 2 حب سیر اضافه می کنیم. سیر رو اگر دوست ندارید میتونید نریزید ولی طعم مکمل خیلی خوبی بهش میده. پیشنهاد می کنم سیر بیشتری اضافه نکنید چون طعم سیر غالب میشه. البته باز هم این سلیقه‌ایه و بستگی به خودتون داره. آب نصف لیمو ترش تازه هم اضافه می کنیم. 2 قاشق غذاخوری از آب نخودی که قبلا کنار گذاشته بودیم بهش اضافه میکنیم که هم راحت تر میکس بشه و هم بافت کاملا یک نواخت و نرمی پیدا کنه. همه موادو که توی غذاساز ریختیم با هم میکسشون میکنیم. من چون از کنسرو استفاده کردم خودش یه مقدار نمک داره، به اندازه 1/4 قاشق چایخوری نمک اضافه میکنم. الان بافت حمص هنوز به اون حالت لطیف و خامه‌ای که میخوایم نرسیده. مجدداً 2 قاشق غذاخوری از آب نخود بهش اضافه میکنیم و مواد رو مخلوط میکنیم. همینطور که در تصویر مشاهده میکنید به بافت لطیف و دلخواهی که میخوایم رسیدیم. توی ظرف سرو میریزیم و تزیینش میکنیم. برای تزیین حمص یه مقدار سطحش رو صاف میکنیم و توی ظرف پخشش میکنیم. مثل تصویر با قاشق روی سطح شیار ایجاد میکنیم. توی شیارای ایجاد شده روغن زیتون میریزیم. دلیل این دیزاینی که برای حمص انجام میشه این هست که هم خشکی نخود گرفته بشه هم حمص لذیذتر بشه. حالا از نخودایی که کنار گذاشته بودیم روش میریزیم.
توی این مرحله اگر مثل من تند دوست دارین از فلفل قرمز استفاده کنید، اگر نه از پاپریکا استفاده کنید. چنگال رو خیس کنید، بزنید توی فلفل و مثل تصویر تزیین کنید. این معروف ترین و اصیل ترین دیزاین حمصه. خیلی راحت و سریع درست شد. امیدوارم که درستش کنید و از طعم این حمص خوشمزه لذت ببرید. نوش جونتون. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیو جدید گذاشتم با خبر بشید.